میگن مغز ما تصاویر رو 60,000 برابر سریعتر از متن پردازش میکنه. 60,000 برابر. و جالبه که حدود 90% اطلاعاتی که به مغزمون میرسه بصریه. مقاله هایی که عکس دارن تا 94% بیشتر دیده میشن و ویدیوها میتونن تا 3 برابر بیشتر لینک ورودی ایجاد کنن. مشتریای برند سفورا تو پینترستشون 15 برابر بیشتر از فیسبوک خرید میکنن. عجیب نیست؟ برند ایرانی کامان با کمپین شخصی سازی عکس روی بسته‌بندی کرم تو کمتر از 1 ساعت تونست ترافیک 500,000 نفری توی وبسایتش ایجاد کنه. آمارها میگن 85% احتمال خرید محصولات با دیدن ویدیو از محصول بیشتر میشه. به خاطر همینه که برندهایی مثل دیجیکالا در زمینه ساخت ویدیو از محصول کلی سرمایه‌گذاری کردن و کمپین‌های بزرگی مثل ریلزاپ و مگنت رو راه انداختن. تشویق کاربرا برای تولید محتوا یا همون UGC یه راه حل عالی برای ساختن حس نزدیکی و واقعی بودنه. اکثر برندهای ایرانی هم الان تبلیغات تولید شده توسط اینفلوئنسرها رو به تیزرهای تلویزیونی ترجیح میدن. تحلیل داده‌ها هم خیلی ضروریه تا بفهمیم که چی واقعا جواب میده. مثل کاری که نتفلیکس کرد وقتی با تحلیل دیتا و کامنت‌ها فهمید مردم عاشق ژانر تریلر و جناییه. به خاطر همینم که سریال هاوس آف کاردز رو ساخت. حالا نتیجه چیه؟ تصاویر و ویدیوها دیگه فقط تزیینی نیستن. به خاطر نحوه کارکرد مغز ما و مسیر رسانه‌ها تبدیل شدن به بخش اصلی و بنیادین ارتباطات امروزی و تصمیم گیری مردم. پس مهمه که چطوری و با چه هدفی داری این محتوا رو تولید می‌کنی.